ریاست تفتیشات ولایت کمیرووی روسیه خبر داد که در این منطقه سیبیر غربی یک مرد 63 ساله زاده تاجیکستان در شهر انژر و سودژنسک زندگی میکرد برای از مقامات پنهان کردن شهروندی تاجیکستانش به دادگاه کشانیده می شود. دهها هزار آزادگان تاجیکستان بعد دریافت شهروندی روسیه شهروندی تاجیکی خود را هم حفظ کردند و این یکی از نخستین موردهایی است که یک مهاجر تاجیک بعد دریافت شهروندی روسیه برای خبر ندادنش به مقامات درباره حفظ شهروندی قبلی خود به جوابگری کشانده می شود. بر اساس قانون‌های روسیه به او همچون جزا جریمه به مبلغ تا 200,000 روبل و یا کارهای مجبوری به مدت 400 ساعت تهدید می‌کند. گفته می شود که این مهاجر تاجیک در جریان تفتیشات گناه را به گردن نگرفته به بیگناهیش اصرار ورزیده است. بنا به اطلاع مقامات تفتیشاتی، تفتیش پرونده این ساکن تاجیکستان تبار شهر انژر و سودژنسک بر اساس ماده 320 کدش جنایتی روسیه با اتهام اجرا نکردن مسئولیت در مورد خبر دادن به مقامات درباره شهروندی دوم صورت گرفته است. بنا به فرضیه تفتیشات این مرد سالخورده که شهروندی هم تاجیکستان و هم روسیه بود سال 2018 برای زندگی دائمی به شهر انژر و سودژنسک کوچیده است ولی در وقت معین شده به مقامات مربوطه درباره شهروندی دومش خبر نداده است. این قانون شکنی را کارمندان ریاست کار با مهاجران پلیس ولایت کمیروو آشکار کردند ولی مرد زاده تاجیکستان با تفتیشات همکاری نکرده است و گناهش را هم اعتراف نکرده است. اما تفتیشات میگوید با این وجود توانسته است دلیل‌های کافی جمع بیاورد و از این رو پرونده این زاده تاجیکستان را برای بررسی به دادگاه سپرد. بین روسیه و تاجیکستان سازشنامه دو شهروندی وجود دارد ولی آنهایی که شهروندی هر دو کشور را میگیرند باید به مقامات مربوطه درباره داشتن شهروندی دوم خبر بدهند. در سالهای آخر صدها هزار آزادگان تاجیکستان به خاطر آسان کردن شرایط زندگی و کارشان در روسیه شهروندی این کشور را به دست آوردند. تنها در نیمه اول سال 2022 74,000 زاده تاجیکستان و سال 2021 بیش از 103,000 زاده تاجیکستان صاحب شناسنامه روسیه شدند. یعنی امسال به حساب میانه هر روز تا 410 زاده تاجیکستان شهروندی روسیه شده است. بسیاری از آنها شهروندی تاجیکی خود را هم نگاه می‌دارند.